با نام خدا خدمت دوستان و عزیزان، ما 2019 که وارد این فارم شدیم و اینو اقدام کردیم برای خرید، برای خونه 2 طبقه خیلی قدیمی داشت که قدمتش 150 سال میشد. یعنی خودشون میگفتن 5 نسل 5 جنریشن تو این زمین تو این فارم زندگی میکردن. و یکی از اون چیزایی که از اون خونه باقی موند و ما سعی کردیم نگرش داریم، هرچند راحت نبود به دلیل اینکه هم وزن خیلی سنگینی داشت، خیلی سنگین. یعنی من و خانمم به راحتی اصلا نمیتونیم بلندش کنیم. همین غذاپز چوبی ایناست. این یه محصولیه که مربوط به شهر ارزم بزرگ شما که استان اونتاریو، شهر تورنتوه. اسم برندش تیندلی و پایینش هم اسمش آورده دقیقا مربوط به تیندلی بروس کولیتد، مربوط به اونتاریوز و جز محصولات تاپ اون زمان بوده و تمام پخت و پز خونه رو اینا با این انجام میدن، چون چیزی به نام گاز و برق و اینا اصلا اینجا وجود نداشت. بس مال زمانه خیلی قدیمه و یعنی همه کار با این انجام میدادن. این یه دری داره که چوب این تو میذارن، البته یه گریلی داره که چوب پایین نمیفته و دور تا دور این مثلا این سمت چدنای بسیار سنگین و قوی وجود داره که گرما رو تو خودش نگه داره. البته چدنه الان مشخص شکسته به دلیل اینکه خدمت داشته و قسمت پایین این اولا هم ورودی هواست که هوا وقتی که چوب این قسمت بالاست هوا از زیر کمک کنه به اشتعال چوب. در این حال یه دریچه هم داره که اینجا دیده میشه. اول همه اینا اون زمان باید در نظر گرفت، تجسم کرد که همین استیل بوده، تمام این قسمت ها استیل بوده و یه تمیزی و ظرافت خاصی داشته. و این قسمت پایین یه کشویی داره که اون خاکستر یا اش میاد تو این جمع میشده و اینا میبرن تخلیه میکردن. نهایت موضوع 4 ردیف مختلف داره، ردیف 1 2 3 و 4 که اینا هر کدوم یه کار خاصی انجام میداده. اما این مقدار نه که ما ازش استفاده نکردیم و نمی کنیم، یه مقدار ارزم بزرگ شما که جدیدن هم رنگ مخصوص دادم بهش. این 2 تا قسمت اولیه که دقیقاً در ارتباط مستقیم با خود آتش و گرما بودن بیشترین میزان گرما رو داشته که حتی اینا قسمت مختلف داشته میتونستن در بیارن و اونی که میخواست خیلی سریع پخته بشه وارد این قسمت میشدن، ستون میشدن. و در این عالم اینجا یه دریچه دیگه داره که بازم اینا همه کمک میکنه به دیدن آتش، وضعیتش و ارزم بزرگ در این عالم دریچه داره که هوا رو تنظیم میکنه. بقیه قسمت ها این گرمای هوا از طریق این کانالا وارد می شده و می اومده تو این دالون. یعنی این ردیف، این ستون یه مقدار گرمای کمتری نسبت به ستون اول داره و این یکی کمتر و در این عالم این مسیر گرما وارد می شده طریق کانالی که این بغل بوده، می اومده پایین و می اومده اینجا این محفظه‌ای بوده که اینا کیک روش درست میکردن. یعنی این کانال این بغل وجود داشته که می اومده اینجا از طریق زیرم تردد میکرده، یعنی دور تو داری 4 طرفش
گرما وجود داشته که میتونن کیک بپزن و عمل بیارن. درجه حرارتی هم داشته که برای درجه حرارت این نقطه رو برای درست کردن کیک نشون میداده و یه ضامنی داره که این ضامن اجازه میداده که چقدر از طریق این کانال گرما وارد این قسمت بشه. از یه طرف دیگه هم یه قسمت دیگه داشته که شما اینا آب میریختن این تو این محفظه، توش آب میریختن، از دو طرف تو دریچه مجوز داشته. این هوای گرمی که وارد میشده میومد در مجاورت این و اینجا شما همیشه یه آب گرمی داشتی که هم کمک میکرده برودت اینجا رو ساختمون رو بده و هم یه آب گرم داشتن که برای پخت و پز استفاده میکردن. و خروجی اگزاست دود از این سمت میرفته. البته اینجا دوباره تنظیم داشته که باز و بسته میکرده که چه میزان دود بره بیرون که هوا گرم بمونه تو یا نه. و اینا پشت البته قسمت بالا اینم یه طبقه داشت که به دلیل اینکه ما میخواستیم ویو اینجا داشته باشیم رو ساده نکردیم. قسمت بالا اینم یه طبقه داشت که اینا میتونستن هم کمک میکرد گرما اینجا بمونه، هم کمک میکرد که لوازمی رو حالت چه میدونم ادویه اینا اون بالا نگهداری میکردن. و به دلیل که ساختمون قدیمی بود اصلا امکان گرما نبود، از این خروجی این دودکش اینم استفاده میکردن. مستقیم بالا نمی آوردن توی هم طبقه همکف هم طبقه اول و اینو تو اون ساختمون به تعبیری تا حدی که اجازه میداد میچرخوندن و طبقات بالا رو همین خروجی دود این بخار این گرما این گرم میکرد. یعنی با یه چوب حداقلی که تو این میریختن تمام زندگیشون در کمال صرفه جویی سپری میشد. برای من خیلی جالب بود. مثلا سال اول که دیدم البته سعی کردیم یه جوری نگهداریش کنیم ولی خب به دلیل شرایط سرما و عدم پوشش مناسب متأسفانه بخش زیادیش ازش زنگ زد، راستی شده، ولی کلیت موضوع مونده و برنامه داریم که برای تایمایی که اینجا زیر این آلاچیق میشینی انشالله یه آبگوشتی بزنیم و بتونیم یه آبگوشت خوبه که با چوب کنترل شده و گرما کنترل شده بشه استفاده کرد. امیدوارم براتون جالب باشه و ببینیم که مردمان قدیم با حداقل چطوری زندگی میکردن. البته قطعا من میدونم که قیمت این اون زمان خیلی خیلی بالا بوده، خیلی بالا، حتی ممکنه قیمت این در حد قیمت یه ساختمان بوده، چون تکنولوژی روز اون موقع بوده و هر کسی اینو نمیتونست داشته باشه. الان هم این مدلایی که اوریجینالش هست قیمتش خیلی بالاست ولی نه اون چنان اصلا قابل قیاس با قیمت اون زمانش نبوده، ولی به هر حال برای خودش صنعتی بود و تکنولوژی داشته. در پناه حق ایام بکن.